بنده خودم مذاکره کننده هسته‌ای بودم، صحبت می‌کردیم، دنبال می‌کردیم، اما در جهت دفاع از منافع ملت، دفاع از حقوق ملت، نه اینکه اون رو از بین ببریم، نه اینکه اون رو بتون بریزیم، نه اینکه اون رو از روی 19,000 تومان که دیروز بشود، بله مثلا این میزان 5,000 تا، بعدم هرچی هم که همین دانشمندان هسته‌ای ما تهیه کردن، بعد اونها رو هم بگیم بفرستیم خارج از کشور. این یک از برنامه ما همینه که انشالله از همین اول ترم سال آینده پیدا کردن، اومدن حرفشون رو زدن، اما جواب نشیدن و مختلف مطرح می شود، اینها نمیتواند با توجه به پخش شدن آرا، آیا کار به جایی که برسه که بخواین انصراف دارین، انصراف میدین یا نه؟ این رو